هنرمند خلق میکنه و برای یک زمان معین، یک موقع معین در همین دلیل شما اون موقعی که داری خلق میکنی فکر وروش زندگی نیستی، اصلا توی دنیای خودت هستی، دنیای خلقت هستی. اینجاست که آدم فکر میکنه که در اون لحظه البته هنرمند یک کمی فرق با مردم عادی، ولی خب آدم دیگه زندگی میکنه، میخواد بخوره، میخواد بخوابه، اتاق میخواد برای زندگی، وسایل میخواد برای زندگی و یک انسانه. اما در مورد کوچه پاییز 1375 بود. من اولین فیلمی که درباره مجسمه های ژاژه طباطبایی ساختم 1346 47 بود. اما اون یه فیلم به اسم شرح حال که 12 دقیقه است و در واقع سعی کردم یه شعر سینمایی بسازم که 1974 یعنی 1353 در جشنواره فیلم کراکو هم نمایش داده شد به عنوان یه فیلم تجربی. اما فکر میکردم که خود محل گالری هنر جدید و شخصیت خاص خود ژاژه طباطبایی چیزیست که میتونه خیلی در واقع فیلم خوبی بشه، کمک بکنه. اما باز طبق معمول این رو دیگه عادت داشتم، بعد که گفتیم نمیشد. تا اینکه یه روز ژاژه به من زنگ زد، گفت خسرو یک اتفاق جالب افتاد. گفتم چی بود؟ گفت دیروز آقای بهشتی که اون موقع در شهرداری توی فضاهای شهری، فضاهای فرهنگی، گفت دیروز آمد اینجا و اینجا رو که دید اصلا ذوق زده شد و گفت چه جایی که من نمیشناسم، فکر نمی‌کردم و اینا. و واقعا هم گالری هنر جدید نه فقط در سطح ایران، میتونم راحت بگم در سطح جهان یه چیز خاص بی‌نظیر بود و من سابقه‌شو رو داشتم. من با ژاژه از سال 35 36 آشنا بودم و دوست شدیم و زندگیشو میشناختم و اینا. به این ترتیب به ما گفتن که ما در واقع همون فضای فرهنگی، گفتن ما مواد خام و لابراتوار رو، استودیوی صدا رو تامین میکنیم، باقیش با خودت. من همیشه گفتم ثروت من سرمایه نقدی نیست، ولی خب دوستانی بودن که همیشه آمادگی همکاری داشتن، خودشون هم میدونستن که در واقع مسئله مالی نیست اینجا، مسئله اینه که کاری رو انجام بدیم که دلمون دوست داریم انجام بدیم. آقای لقمانی بودن، آقای اسکندری بودن، دوستانی که همیشه با من همکاری داشتن. کار رو شروع کردیم تو گالری هنر جدید. کار خوب پیش رفت، خوب بود و خب این گالری کجا بود؟ گالری الان هم هست هنوز، منتها درش بسته است و متروک شده. خیابان طالقانی به طرف شریعتی که میرین، کوچه طباطبایی مقدم دست راستتونه، 100 متر بریم پایین دست راسته، پلوی کوچه پاییز، که من از این عنوان کوچه پاییز به عنوان یه چیز نمادین هم در واقع پاییز زندگی هنرمندی که اونجا بود. من چرا نقاشی میکنم؟ نمیدونم. فقط وقتی که نقاشی میکنم احساس میکنم که هستم. مشهد دست یکم بیار بالا. آها بالاتر. خوبه، مرسی. همین. میونه آهن و فولادی که شهرم را پر کرده، هنوز گرفتار تکرار روزمرگی نشدم. هنوز آهنی نشدم. با هر تابلو حساسیت‌های تار و پود وجودم را حس میکنم و میدونم که زنده‌ام. با این همه تردید دارم. میشه فقط با هنر زندگی کرد؟ اسم ژاژه در ذهنم حک شده بود. احساس میکردم که او هنرمندی است که میتونه جوابگوی بسیاری از سوالاتم باشه. 30 سال پیش دوست فیلمسازم فیلمی از مجسمه‌اش ساخته بود. شرح حال.
شرح حال کبوتری بود که پرواز کنان به دخمه موجودات آهن شده می آمد. توطئه می کردند، فریبش می دادند تا بکشنش و آهنیش کنند. یک نکته هم اینجا من فراموش کردم بگم که این اتفاقا در کن که نمایش داده شد اونجا خیلی مورد بحث قرار گرفت. من به دلیل سابقه‌ای که در موسیقی داشتم همیشه سعی کردم ببینم که این ساختارهای مختلفی که در هنرهای مختلف هست چقدر قابل تبدیل در هنر دیگر. من اینکه معتقدم اینا همش به در واقع حسهای انسانی برمیگرده. این تناسب‌ها، این صداها، این تصاویر همش به هم مربوطه. منتها در هنرهای مختلف به اشکال مختلف در واقع شکل میگیره. این بود که من در دو تا فیلمم، یکیش اون زمان بود که در فرهنگ هنر بودم، در فیلم پرستش که راجع به مسجد شاه اون زمان، مسجد امام فعلی که هست ساختم. یکیش در کوچه های عشق که از فرم سونات موسیقی خواستم بدم این توی سینما چگونه میشه روش کار کرد. این کاری نیست که من فقط کرده باشم. هستن کسایی، مثلا فرض بکنید که بلا بارتوک آهنگساز مجارستانی که آهنگساز بزرگ مجارستانی قرن 20 میاد اون تناسب طلایی رو که در هنرهای تجسمی وجود داره که مثلا شما اون نقاطی که دارید 1 تقسیم بر 1 و 6 و غیره جواب میده، طولو که بگیرید اون نقاط طلایی رو تناسبش رو میاره تو موسیقی و توی موسیقی سعی میکنه که از اون تأثیر بگیره و توی یکی از آثارش هستیم. همین کار رو من سعی کردم از فرم سونات که در موسیقی هست توی سینما استفاده کنم. این فرم سونات رو گفتم من یکی در فیلم پرستش استفاده کردم، یکی در فیلم در کوچه های عشق که در هر دوی اینا یه تم آ انتخاب کردم، یه تم ب، چنان که در سونات اتفاق میفته که سونات در واقع پایه سمفونی هم هست. این تم آ و ب هر کدوم گسترش پیدا میکنن، در هم ادغام میشن، جدا میشن، بالاخره در نهایت به یک واحد میرسن. اما این تم آ و ب موازی حرکت میکنن و گسترش پیدا میکنن. همین کار رو من توی در کوچه های عشق کرده بودم. حالا دیگه بیشتر به در کوچه های عشق نمیپردازم. در کوچه های عشق یه فیلم داستانی بود که من با تکنیک مستند ساختم. اما کوچه پاییز به دلیل اینکه ژازه خودش هم سابقه بازیگری داشت و تو فیلم هم بازی کرده بود و غیره، حالا مجسمه سازه، فکر کردم این دفعه من این فیلم مستند رو که در واقع راجع به گالری هنر جدیده با تکنیک داستانی میسازم. خب این نوع تجربه ها همیشه برای من جذاب بوده، یعنی امکانات سینما رو ارزیابی کردن که چیکار میشه کرد و همین کار رو هم کردم. به این ترتیب کوچه پاییز شد فیلمی مستند داستانی و از اون به بعد پایه‌ای شد برای چند تا فیلم دیگری که من مستند داستانی ساختم. 1375 ساخته شد. میتونم تنها چیزی که بگم خیلی خوشحالم که در واقع بالاخره این فیلم ساخته شد، چنانکه شما هم امروز پرسیدید اون گالری اصلا کجا بود.
گالری هنر جدید یکی از مراکز غیر دولتی تهران بود که بسیار فعال بود و هنرمندای مختلف توش برنامه می‌گذاشتن، از نمایشگاه‌ها گرفته. خانم منگیزلا 2 تا نمایشگاه اولش اونجا گذاشت. من شب شعرمو که اون کتاب تاول‌های لجن بود اونجا گذاشتم که آقای نادرپور اون زمان آمد و راجع به شعر نو ایران و اینا صحبت کرد و دائما اونجا جمع بودیم و بحث میکردیم. فضای بسیار خلاقی بود و 1375 بود که من چیز رو ساختم، کوچه پاییز. خب به مناسبت 40مین سال تولد گالری هنر جدید تو هم ماشین رو بردار، تو هم ماشین رو بردار، ده بردار تو هم ماشین. آقای نامی آقای نامی جشن گرفتیم، جشن بفرمایید قربان، بفرمایید شما، خواهش میکنم. تو چطوری؟ چه قیافه آقا داره برده؟ من چه میدونم؟ چه وضعی آقا؟ چیزی صورت من؟ چیزی صورت من؟ نه خیلی قربان، شما خودتونید آقای جعفری. آقای نامی، من خودم هم هستم. آقای نامی، ما اینجایی تو هم بردار. گرچه فرقی نمیکنه من نمیزنم. ولی خب من نقاب دارم. میدونم خب فرقی نمیکنه. من نقاب دارم. سلام. آقا مبروک. سلام استاد. سلام. ارادت جان. ندیدم. اینقدر دور قوی بود. پس چی شد؟ شما رو باید فوت کنه آقای شاطر. اگر بدونم فوت بکنم فوتش میکنم. همش فوت کرد. بله که این